شما یک فراموش کرده چیزی رو خوردید یا چیزی رو نوشیدید، یقین بدانید که روزه شما نشکسته است. برای آنکه در ما حدیث پیامبر است که پیامبر وقتی کسی روزش رو از روی بیخبر میخورد، پیامبر میگن فإنما اطعمک الله و سقاک، پروردگار تو رو خورانده است و تو رو نوشانده است، تو روزت رو دوام ده. یعنی خوردن و نوشیدن و همخوابگی حتی بیخبر تماما فراموش شد، یک کسی انجام داد، شما روزتان رو دوام میدید، اون بسیری حتی خورده باشد هم روزه شما نشکسته است، چی روزه فرضی باشد چی روزه نافله باشد. از روی ندانستن، از روی فراموشی چیزی رو شما خوردید، شما چی است؟ روزتان صحیح و سالم است، یگان ضرر بر روزه شما ندارد و این مسئله در نزد جمهور علما و در مذهب ابو حنیفه رحمت الله علیه هم هست.